میدونستین رسول خدا توی خطبه قدیر مفصل امام زمان سلام الله علیه رو معرفی کردن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما توی این مجموعه وارث قدیر سعی و بنامون به اینه که عبارت‌هایی از خطبه قدیریه که رسول خدا سلام الله علیه در مورد ولیعصر امام زمانمون بیان کردن رو خدمتتون شرح و توضیح بدیم و در موردش صحبت بکنیم. هدفمون اینه که تو این مسیر، تو این راهی که میریم هم قدم بشیم تا امام زمانمون رو بهتر بشناسیم. اما قبل از این مسیر، قبل از امام زمان شناسی، یه سوال خیلی مهم هست. یه سوالی که شاید از جوابایی که بعداً به دستمون میرسن مهمتر باشه. سوال اینه: ما اصلاً چرا باید امام زمانمون رو بشناسیم؟ خیلی دقت بکنیم. تو هر مسیری، تو هر راهی، تو هر مطلبی که قدم برمی‌داریم، داشتن سوال درست از جوابای درست پیدا کردن مهمتره. چیه مگه این امام زمان شناختن؟ تو عبارت‌های مختلف در مورد وظایف زمان غیبت اومده. از امام صادق علیه السلام روایت شده که حضرت فرمودن که من عرف هذا الامر، کسی که امامش رو بشناسه، کسی که امر امامتش رو بشناسه، لم یضر رو که تقدم هذا الامر او تأخره. این تقدم و تأخر امر ظهور امام زمان هیچ ضرری بهش نمیرسونه. اینقدر امام شناسی مهمه. یعنی انگار از این عبارت‌ها برمیاد که مهمترین کار زمان غیبت ما امام شناس شدنه. عبارت‌های دیگه هم هست. کسی که امام زمانش رو درست شناخته اینطوره که این غیبت براش به منزله مشاهده است. چه اتفاقی مگه براش افتاده؟ بیایم این مسئله رو با هم تحلیل کنیم که امام زمان شناس شدن چه فایده‌ای برای ما داره. امام زمان شناس شدن ما رو کمک میکنه به اینکه دین شناس درستی بشیم. تو روایت هست از امام باقر علیه السلام، روایت معروفیه: بنی الاسلام علی خمس، پایه‌های اسلام 5 تا چیزه. حضرت بیان میکنن حج، صلات، نماز، روزه است و ولایت. حضرت میفهمن که ولایت از همشون مهمتره. الولایت افضل لانها مفتاحهن، چون ولایت کلید بقیه این مطالبه. چون ولایت به ما کمک میکنه که دینمون رو درست بشناسیم. برگردیم به اون سوال قبلی: چطور این دین شناس شدن ما رو کمک میکنه که برامون غیبت به منزله مشاهده باشه؟ ما رو کمک میکنه که اگر امام زمان شناس شدیم دیگه تقدم و تأخر امر ظهور حضرت برای ما آسیبی رو ایجاد نکنه. چون وقتی امام زمان شناس شدیم، دین شناس شدیم، وظیفه‌مون رو درست میشناسیم. تو بعضی از عبارات‌ها هست میگن کسی که تو زمان غیبت امام زمانش رو بشناسه مثل کسی که تو خیمه حضرت ایستاده. این یکی از فوایدشه، یکی از فواید امام شناس شدن. میان خدمت آقا علی بن موسی رضا، شروع میکنن از یکی از اصحاب نزدیک حضرت بدگویی کردن به اسم یونس بن عبدالرحمن. پشت سرش صحبت کردن، پشت سرش حرفای نادرست زدن. یونس بن عبدالرحمن در حین این واقعه خودش داخل منزل بوده. حضرت امر کرده بودن برو به اتاق پشتی، برو داخل اتاق که اینها تو رو نبینن. میاد بیرون، یونس بن عبدالرحمن شروع میکنه خدمت آقا گریه کردن که آقا به خدا قسم من فقط دارم از ولایت شما دم میزنم، من از ولایت شما دفاع میکنم. تو فضای سختی که همه علیه یونس بن عبدالرحمن موضع گیری کرده بودن، تو فضای سختی که همه در مقابلش ایستاده بودن، حضرت بهش میفهمن که وقتی که میدونی که امامت ازت راضیه، دیگه این مسائل، این مشکلات، این کسانی که در جلوت وای میستن به تو ضرری نمیرسونه، برات ضرری نداره. وقتی عبارت خیلی جالبی رو بیان میکنن، حضرت میفهمن که اگر همه دنیا جمع بشن تو دستتون مروارید باشه، اینا بگن تو دستت مروارید نیست، یه کلوخ تو دستته. مرواریدی که تو دستته تبدیل به کلوخ میشه. عرض میکنه نه والله آقا جان. حضرت میگن اگر کلوخ تو دستت باشه، همه جمع شن بگن مروارید تو دستته، این مروارید میشه. حرف مردم، نظر مردم، کلامی که اینا میگن حقیقت مطلبو که عوض نمیکنه. پس آدم اگر امام شناس درست بشه، تو این سختی‌های آخر زمان، تو این فضاهایی که شاید یه موقع‌هایی اکثریت بخوان مخالفت کنن، اکثریت بخوان به راه خطا برن، اکثریت بخوان به راه نادرست برن، دلش نمیلرزه، دلش محکمه، میتونه ثبات قدم بر امر ولایت داشته باشه. این لازمه امام شناس شدنه. این لازمه اینه که این مرواریدی که آقا علی بن موسی رضا سلام الله علیه توصیف کردن رو درست بشناسیم. وقتی به عنوان مروارید شناختیم، وقتی حقیقتش رو در حد توان خودمون درک کردیم، دیگه برای حرفای دیگران ارزش قائل نیستیم. پس جنبندی عرایض، معرفت نسبت به امام زمان سلام الله علیه و معرفت نسبت به امام اولا موجب دین شناسی درست ماست، وظیفه شناسی ماست. حالا انشالله تو قسمت بعدی عرض میکنیم که دین شناسی چه اهمیتی داره و اصلا حقیقت دین چیه. و ثانیاً موجب اینه که ما بتونیم در زمان غیبت که زمان سختی ها، زمانیه که تو بعضی از روایات ها هست مؤمن صبح از خانه متدین خارج میشه، شب که به خانه برمیگرده کافر شده. اینقدر شبهات، سختی ها زیاده. تو این فضا شخص میتونه خودش رو حفظ بکنه، ثبات قدم بر امر ولایت داشته باشه. ان شاءالله تو این مسیر همراه هم دیگه قدم برداریم، همراه هم
آشنا بشیم با معارف اهل بیت به برکت صلوات بر محمد و آل محمد.